سلام، خیلی خوش اومدید به کانال من. توی این ویدیو میخوام 3 تا از خریدایی که واسه شروع کارم انجام دادم و با هم دیگه آنباکسینگ کنیم. نمیدونید که چقدر ذوق دارم براشون. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب اولین باکس رو من از پیج بوجو استیکر سفارش دادم. بریم ببینیم داخلش چی داره. موقعی که داشتم اینا رو سفارش میدادم واقعا خیلی ذوق داشتم. نگاش کن چقدر خوشگله. یه دونه هم هستش که شبیه نامه‌های قدیمیه. یه پک دیگه هم هست که توش از این کاغذ گیپوریا و استیکرهای مختلفی که سفارش دادم برای ژورنال. حالا بریم دونه دونه اینا رو با هم دیگه باز کنیم، بهتون نشون بدم که چه شکلیه. این پکای استیکر پروانه و گل همشون حالت شفاف دارن که حتما تو ویدیوهای بعدی ازشون استفاده میکنم که ببینیدشون. و به نظرم جذاب‌ترین بخش این سفارش این پک قابای وینتیج بود که اصلا مگه میشه ژورنال درست کنی و از این قابا نداشته باشی. دومی خریدم و آنلاین انجام نداده بودم و خودم حضوری رفته بودم و خریده بودمش که به نظرم مهمترین واجبترین خریدم اصلا همین بود. یه روز توی این گرمای طاقت فرسای تهران پا شدم و شال و کلا کردم، روونه شدم به سمت بازار تا اینا رو بخرم، چون به نظرم اصلا مگه میشه تو بخوای ویدیو ضبط کنی و 3 پایه و نور خوب نداشته باشی. اینقدر به آقای فروشنده اصرار کرده بودم که لطفاً بهترین سپایه‌تون رو بده که اونم نامردی نکرده بود و سنگین ترین سپایه ممکنه برام گذاشته بود. حالا بریم سراغ مهمترین بخش قضیه. میدونی برای اینکه اینا رو بخرم 1-2 ماه پس انداز کرده بودم و پولامو گذاشته بودم کنار، ولی خب میارزید. بالاخره یه چیزی بود که واجب بود. خیلی هم ذوقشو داشتم. پس حالا که من این همه ذوق رینگ لایت عزیزم رو داشتم، بیایم با هم دیگه اینو سرهم کنیم، روشنش کنیم تا از این نور زیباش لذت ببریم. حالا بریم سراغ وصل کردن آداپتور و بوم. به عجب نوری. معلومه که خیلی ذوق دارم. بعد از رینگ لایت واجب ترین چیزی که به نظرم خیلی توی کارم لازم بود داشتن یه سپایه‌ای بود که من راحت بتونم از زاویه بالا فیلم بگیرم و این قسمت ویدیو هم درگیری من رو با این سپایه مشاهده میکنید که واقعا دیدنش خالی از لطف نیست. اب نداره، حالا اگه تو دلتونم بهم خندیدین اصلا مشکلی نداره. و سومین خریدم که از پیج بوجو پک بود که اینم همونجور که فکر کنم از اسمش معلومه حدس میزنید چی باشه. بریم با هم دیگه بازش کنیم.
وای خدای من چقدر بسته‌بندی جذابی داره. خیلی خوشم میاد از این آنلاین شاپایی که به مشتریاشون احترام میزنن و کاراشون رو تو بسته‌بندی خوشگل ارسال میکنن. توی این خریدم یکی از چیزایی که خیلی ذوقشو داشتم همین مهر چوبی بود. آخه نگاش کن چقدر خوشگله. خب وقتی مهر میخری بالاخره استامپش هم لازمه دیگه. حالا من یه دونه استامپ مشکی خریدم تا بعدا رنگ دیگرم بگیرم. یه دونه پک کرافت سفارش دادم و یه پک استیکر که حالا میریم اینا رو با هم باز کنیم ببینیم که داخلش چیه. آخه دستشون درد نکنه برام هدیه هم فرستادن. این پک شامل یه سری کاغذهای کرافت بود که روشون پترن داشت. حالا هم جمله داشت، هم توش قاب داشت، هم یه سری عکسای خیلی خوشگل داشت که همشون روی کاغذ کرافت چاپ شده بودن و حالت استیکری نداشتن، فقط کاغذی بودن. پولاشو ببین خدایا. از این کاغذهای پترن دار راحت میشه برای تمسازی توی ژورنال بوک استفاده کرد. پک دومم پکای استیکرمه که اینا رو هم باز میکنم دونه دونه بهتون نشون میدم که چیا توشه. خیلی از این خریدم راضی بودم چون که این پک شامل کاربردی ترین و خوشگل ترین استیکرها بود. حالا بریم سراغ هدیه‌مو ببینیم که برامون چی فرستادن و این وسط این چسبه هم نامردی نمیکنه و باز نمیشه که نمیشه. وای خدای من چه چیزای خوشگلی برام فرستادن. واقعا دستشون درد نکنه. این تمبره رو ببین از اون استیکرای دخترم که خیلی خوشم اومد. واقعا دستشون درد نکنه. حالا بریم استامپ هم رو باز کنیم که من این مهر خوشگلم رو امتحان کنم. میدونم که شاید تو دلتون بگین واه حالا چرا اینقدر هولی، ولی واقعا خیلی هول بودم. دلم میخواست زودتر این مهره رو بزنم تو این استامپ و هر جا که کاغذ میبینم این مهره رو بچسبونم بهش. نک این شما و مهر نازنینم. ببینیش تو رو خدا چقدر خوشگله. بعدش هم دیگه شروع کردم به مرتب کردن این استیکرها و سفارشایی که داده بودم. اونایی که نیاز داشتن که برش بخورن و برش دادم، اونایی هم که برش داشتن و همه رو منظمشون کردم. دوست داشتم که تو هم تو این لحظه ها کنارم باشی دوست قشنگه. مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودین. اگه ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک یادت نره، چنلمو سابسکرایب کن و به دوستات معرفی کن چون اینا به من خیلی کمک میکنه. فعلا خدافظ.